اگه این سلاح‌های ممنوعه رو شما هم داشته باشین مرتکب جرم سنگینی میشین، پس مواظب باشین. داشلی یه تیپه از این جنگی رو زده و اینکه بچه‌ها خیلی وقت خوب پیرن نپوشیده بودم، گفتم حالا بیام نظر شما هم بدونم آقا بهم میاد یا نه. اگه میاد از 1 تا 10 کامنت بهم نمره بدین. اول سلاحی که بچه‌ها با هم می‌بینیم عصای شمشیریه، یعنی یه عصاییه که شما وقتی این غلافشو میکشین تبدیل به شمشیر میشه و تو کشورهای مختلف این خیلی ممنوعه و اگه بدونن که عصای شما شمشیره خفتتون می‌کنه. اینکه بچه‌ها خیلی هم خطرناکه، نزدیک این پیرمردان نشین. یه دفعه می‌بینی از این عصاها داره و میزنه ما رو مثل گوجه شتلق نصف می‌کنه. چقدر شمشیر خوشگلیه ولی چقدر تیزه. آقا مواظب باشین. وسیله بعدی دستکش تاکتیکی. این دستکش اساسینز کرید نیست، کام همونه ها. بچه‌ها حالا میدونم 99% تون میدونی بازی اساسینز کرید چیه. برای اون کسایی که نمیدونن بازی اساسینز کرید یه بازیه که یارو یه سلاحی داره که سلاحش خیلی معروفه. یه چاقو اینجاست که دستشو اینجور میکنه، این چاقو در میاد بیرون و خیلی خفن. اگه بازیش هم بازی نکردین این بغل عکساش میاد، حتما بازی کنین که خیلی بازی خفنیه. و بچه‌ها به نظرتون خفن ترین اساسینز کرید کدوم بود؟ حتما اسمش رو توی کامنت ها بنویسید. آها یواش کدن. آقا این سلاحه میتونم بگم که خفن ترین سلاح هاست. بعد من یه مدت بچا زده بود به سرم که اینو درست بکنم ولی خب درستش نکردم. نگاه کنید دقیقاً همینه. ولی خب این مدل دستیشه، اینو اگه بخواید درست کنیم باید یه دونه انگشتر مانند وصل میشد. اینجا فنر داشت که با نخ به اون انگشتر شما الان چرا من دارم اینا رو به شما یاد نه آقا درست نکنید بچا، یادن اینا اصلا چیزای خوبی نیست. کلا چاقو ماقو اینا سلاح سرد سمتش نرین دیگه. اوکی داشلی ببند دیگه، همه چیو داره به بچا یاد میده. آقا این چاقوش هم چقدر تیزه یا خدا، یوتیوب بهمون گیر نده ها. آقا اینا رو تو خونه اینا درست نکنید، اصلا واقعا خیلی خطرناکه بچا، نه جدی میگم. خیلی هم سلاح خفنیه، من اینو خیلی دوست دارم. چه چاقویه این دستگیرهشو نگاه کنید چه جور جای انگشتینا داره، هم پنجه بوکسه هم چاقوه. این سیس داشلی میخوره چاقویی داشته باشه. چاقوی ما فرزگیره. آقا این چاقو مثل اینکه خیلی تیز و خطرناکه و اینکه انگشتای شما اون قسمتش میره باعث میشه که زور شما چند برابر بشه چون دستتون هم سر نمیخوره و خیلی چاقوی خطرناکه. مثلا حالتش هم نگاه کنی شکل مثلثی داره، چقدر عجیب غریبه ولی مثل خیار میزنه. یخ و خورد کرد، باورم نمیشه. این الان سلاحه. اینایی که فامیلای ما داشت این دستبندا شبیه اسکلت و اینا بود. این فکر کنم بچه اونایی که اصل باشه یا واقعی باشه حکم پنجه بوک. چقدر باحاله این. یه دونه از اینو من نه بچا نمیخرم، چه دردم. چرا من باید پنجه بوکس داشته باشم؟ پنجه سکه این چیه؟ فکر کنم اینو دیده بودم، یه چاقویه که بچا خیلی خیلی کوچیکه، ابعادش تقریبا اندازه یه سکه. اینو حالا شما بچرخونین اینجور چاقوش در میاد بیرون و میتونین باهاش میوه پوست بکنین، غذا بخورین که یعنی مثلا حالا درخت ببرین. حتما نیاز نیست که با چاقو کارهای خشنی انجام بدین. مثلا داشلی سیب میخوره، سیب ندارم الان اینجا. و اینم خیلی وسیله باحال و جمع جوریه، راحت میتونین توی جیبتون بذارین و هر وقت مثلا رفتین بیرون میوه بخورین یا مثلا یه چیزی رو ببرین با اون چاقو میبرین. پنجه اژدهای آهنی چقدر ترسناکه. انگشته ها بچا به انگشت وصل میشه، بعد این قسمت بالایش چاقو داره. چقدر چیزای ترسناک و خطرناک درست شده اینا. این چقدر چیز عجیبیه. طرح سر اژدها هم هست، از این خیلی خوشم اومد. یا خدا یعنی اینقدر تیزه. آقا وسیله بعدیمون یه حلقه است که شبیه تفنگه و فکر کنم مثل تفنگ یه ساچمتور بخوره و شلیک بکنه. آره چقدر چیز عجیب غریب و کوچولویه. بگو مثلا رفتی بیرون یه نفر میخواد مثلا تفنگ در بیاره اینجور میکنه. این داری چیکار میکنی؟ میگه چی تفنگه. باحال یا نگاه خیلی کوچولوئه. ساچمه میخوره یا گلوله داره؟ چجوره این قضیهش؟ ولی مطمئنم که یه چیز مثل تفنگه. ولی واقعا بچا به نظرم چیزای عجیب غریبی اختراع کرد. نگاه کن تفنگ دیگه، اونها تیر میخوره. این ترسناکه یه دفعه طرف دستش بخوره یه تیر بزنه. چاقوی چکمه‌ای. وای حاجی این ترسناکه. بچا فکر کنیم مثلا یکی بهتون لگد بزنه. چرا باید یکی به شما لگد بزنه و کفشش چاقو باشه؟ داشلی چی داری میگی؟ یا خدا کفشای آلستارم این دستاز کامل بتمنه بچا. کفشای بتمن لو رفت. بچا میدونین که من بتمن دیدین؟ ولی واقعا خطرناک و ترسناکه. آقا اصلا سمت این چیزا نرین، جدی میگم بچا، اصلا سمت این چیزا نرین و خوب نیستش. اگه پلیس هم بگیره حالتون رو جا میاره. این الان کفشا رو میفروشن. من این کفشای بچا یه مدت دیده بودم که اسکیتی بود، یعنی کفشا رو یه دکمه مانند فشار میدادی و چرخ میومد زیرش. خیلی باحال بود. بچگی دوست داشتیم که از اونها داشته باشیم ولی خب هیچ وقت قسمت نشد که داشته باشیم. و اینکه یه بار بچا یادم رفته بودیم شهر بازی، خیلی کوچیک بودم، بعد با فامیلامون بودیم. بعد ما از این کفشایی که همین اسکیت مانند میشه، یه اسکیت بود به کفش وصل میشد، از اونها برنده شدیم و داشلی حساب دلمون که من برنده شدم ولی خب دادم به بچه فامیل و به من نرسید. هیچ وقت یادم نمیاد. چیه بند انگشته برای زنا که سبک و جلف. این الان
حاجی چقدر ترسناکه. دختر خانومای پیج خواهشن خطری شدن و یا خدا یه چیز شبیه جاسویچیه، ولی خب اگه همین پیشیه، طرح پیشی هم از پیشیه بهتون بخوره کارتون تمومه. و این شبیه سلاح بتمنه. آقا این برای بتمنه، نه پیشی نیست. از اینا میتونیم بخریم، بعد مثلا یه جا رفتین خواین از درخت بریم بالا، اوکی اینو میزنیم به درختا میریم بالا. فکر بعدم نکنید، حتما قرار نیست که باشه کار خلافی انجام بدین. نگاه طرح پیشیه، اصلا یه جاسویچی پیشیه و پیشی میمونه. حکمش هم خیلی سنگینه مثل اینکه. بله اوه حاجی اینا دیگه برای کوهنوردی و این یخ و اینا دیگه ولم کن دیگه. با این که آهان این برای کفشای نینجاه. بچا اینا رو نینجا، الان کسایی که نینجا اینو کار میکنن فکر کنم بهتر میدونن، من دقیق نمیدونم و همینجوری حدسی گفتم. اینو فکر کنم زیر کفشاشو میبندن و به یکی که لگد میزنن طرف آبکش میکنن و سوراخ میشه. ژل فلفل. بله اسپری فلفل دیده بودیم، الان تفنگش اومده و ژل فلفل شده اسمش، که اینو پس میکنین و اسپری فلفل میزنن تو چشای طرف و چشای طرف قرمز میشه. خیلی هم چیز باحالیه. یعنی طرف اول فکر میکنه یه اسلحه است، بعدش چی فلفله. این فکر کنم چیز خوبیه، این باز به درد بخوره. بخوایم برای خودمون که حالا امنیت و اینا داشته باشیم فکر کنم چیز اوکیه. این جو میده این اسلحه باشه که فشار میده یه آب نبات میاد بیرون، نمونه باشه برای کسایی که آب نبات دوست دارن. یه دونه اینا باید بخریم. وسیله بعدی شبیه بچا چاقوهای کال آف دیوتی. توی کال آف دیوتی کسایی که کال آف باز هستن میدونن من چی میگم. شبیه اون چاقوست، مثل اینکه اینا هم ممنوع شد. بعد تو شهر ما بچا از این چاقو پره، یعنی هر مدل شما بگین میسازن. البته شهر ما همون به چاقوش معروفه، واقعا هم چاقوی خفنی داره. تا میشه و یه دفعه میاد بیرون. چقدر چیز عجیب غریب و خفنیه. ولی یاد کال آف دیوتی میافتم. توی کال آف دیوتی انواع از این چاقوها بود، توی سی اس گو هم هستش حتی. این چقدر چیز خفنه. 5 بوکس شوکه، یعنی 5 بوکسی دارین که شوکره، یه به یکی بزنی مش بعد میگیره طرفو و همونجا جزگاله میشه. نه جزگاله که نمیشه، یه شوک وارد میشه فقط بهش دیگه. داشلی هم همچی میگه جزگاله میشه، انگار چند بال شوکر به خودش زده. که اینا ممنوعه بچا. اینا رو با 2 تا باتری، یه دونه باتری اونجور شوک میده. البته آره دیگه شوکر اینجوره. چقدر باحال. و اینو مثلا همه جا میفروشن. این الان بسته شما اینا انگار بسته بندی اسباب بازی دارم میبینن توی هر فروشگاهی زدن اونجا. بعد شما میرین که ماما من یه دونه این دستگاه شوکرا میخوام، میخرین و همه شوک وارد. واقعا چیز عجیبیه. آها 2 تا باتری. من میگم 2 تا باتریش هم چه کوچولو موچولوه اینقدره، ولی اینم باحاله. بچا مثلا فکر کنین جمع دوستاتون نشستین، یه دونه مش میزنی به دوستتو و اونو شوک میگیره. از رو لباسم یا خدا رد میشه یا نه این یکی دیگه. عکسشو گذاشت الکی بگه این قدرت همونها. بیا برو بابا. ولی خب وسیله باحالیه دیگه. حالا نخواین از شوکش هم استفاده کنین، میتونین حداقل 5 بوکس یه مش بزنین به آدمای بد. آقا اینایی که الان دیدین سلاحای ممنوعه است و خیلی مثل اینکه حکم سنگینی هم داره و مراقب باشین دیگه. و هیچ وقت هم سلاح سرد و چاقو این چیزا سمتشون نرید، چون واقعا نرید، خطرناکه بچه‌ها. خیلی دوستتون دارم. اگه تا این ثانیه ویدیو رو میبینی یه قلب قرمز توی کامنت همین الان بذار. کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنیم، بریم برای 100,000 تایی و گرفتن لوح سوم. آقا 2 تا لوح اینجا گذاشتم، اون لوح سوم من شما بگین کجا بذاریم. خیلی دوستتون دارم. مراقب خودتون باشین. پیج اینستاگرام منم اگه فالو نداری همین الان برو فالو کن، چون قرار ویدیوهای خفنی با شما هم بگیریم. 2 تا ویدیو آخرم اگه ندیدی حتما برو ببین که مطمئنم عاشق ویدیو میشی. خیلی دوست دارم. مراقب خودت باش. تا یه ویدیو دیگه. بدرود.